ای پهلوان، نوایین و نوساز فرخ جوان، خرام نیرزید مهمان تو، چونین بود تا بود پیمان تو. سخن هرچی گویم زی من یاد گیر، مشو تیز با پیر بر خیره خیر. من از بر این فر و اورند تو، بجویم همه رای و پیوند تو. نخواهم که چون تو یک شهریار، تباه گردد از چنگ من روزگار. ای پوری سامی سوار، شدی تنگ دیل چون نیامد خیرام، بجستم همه زین سخن کامونام. چون این گرم بود روز و راهی دراز، نکردم تو را رنجه تندی مساز. همه گفتم از بامدادی پگاه، با پوزش بیایم بری تو برا. زیدی داری دستان شوم شادمان، همه شاد دارم روان یک زمان. کنون خود تو این رنج برداشتی، بدشت آمدی خانه بگذاشتی. بیا رام و بینشین و بردار جام، زی تندی و تیزی مبر هیچ نام. نیارید از مرغی مردار یاد، چی گویم زی از دانتان شرم باد. جهاندار داند که دستان سام، جهاندار داند که دستان سام، بزرگ است با دانش و نیک نام. همان سام پوری نریمان بودست، همان سام پوری نریمان بودست، نریمان گرد از کریمان بودست. چنان تا بگر شاست دارند ذات، بجمشید دارند یک سر نژاد. نیاگانت را پادشاهی زیماست، نیاگانت را پادشاهی زیماست، وگرنه کسی نام ایشان نخواست. چو کاووسی کی شد به مازندران، سخن گفت دستان بسی اندران. شنیدی که بر وی چی آمد ز دیو، به کوری ز جانش برآمد غریو. برفتم به تنها به مازندران، شبی تار و فرسنگ های گران. نر ژنگ ماندم نه دیوی سپید، نر ژنگ ماندم نه دیوی سپید، نه سنجه نه اولادی غندی نبید. همان از پی شاه فرزند را، همان از پی شاه فرزند را، بکشتم دلیری خردمند را. که گرده چو سهراب دیگر نبود، بزور و بمردی و رزم آزمود. زی 600 همانا فزون است سال، که تا من جدا گشتم از پشت زال. بدان گفتم این تا بدانی همه، تو شاهی و گردن کشان چون رمه. تو اندر زمانه رسیدن نوی، اگر چند با فر کیخسروی. تنی خویش بینی همه در جهان، ناگاهی از کارهای نهان. تو آنی که پیشی نیاگان من، بزرگان و فرخنده پاکان من. پرستنده بودی تو خود با نیا، نجویم همه زین سخن کیمیا. گر از یال کاووس خون آمدی، زی پشتش سیاوخش چون آمدی. چو کیخسرو از پاک مادر نزاد، کی لهراسپ را نام شاهی نهاد. چی نازی بدین تاج لهراسپی، بدین یاره و تخت گشتاسپی. که گوید برو دست رستم ببند، نبندد مرا دست چرخی بلند. زی من گوش داره اسفندیار، مباشم این از گردشی روزگار. تو تکیه چونین بر جوانی مکن، زی پیری جهان دیده بشنو سخن. من از کودکی تا شدستم کهن، بدین گونه از کس نبردم سخن. مرا خاری از پوزش و خواهش است، و از این نرم گفتن مرا کاهش است.
چنان دان که من سر ز فرمان شاه نپیچم نه از بهر تاج و کلاه. بدو یا به من در جهان خوب و زیشت، بدوی است دوزخ بدویم بهشت. تو را هرچی خوردی فزاینده باد، بدنده شگان را گزاینده باد. تو اکنون به خوبی به ایوان بپوی، سخن هرچی پذرفتی آنجا بگوی. بیا رای مر جنگ را ساز کن، و از این در مپیمای با من سخون. ای نامجوی، تو را گر چنین آمد است آرزوی، تنت بر تکی رخش مهمان کنم، به گرز و به کوپال درمان کنم. ای سرای امید، خنک روز کاندر تو بود جمشید. همایون بودی گاهی کاووسی کی، همان روزی کی خسروی نیک پی. که در فرهی بر تو اکنون ببست، که بر تخت تو ناسزای نشست. سزد گر به این بوم زابلستان، نهد دانش و نام غلغلستان. چو میمان سیر آید از میزبان، بزشتی برد نام او بر زبان.